خب امروز برگشتیم با یه بازی که همه با سری فیلماش یه سری خاطرات بچگی برامون نمایان میشه. آره درست زدی، بازی هری پاتر سری هاگوارتس لگاسی. پس بریم که ببینیم تو دنیای جادوگری چیا میزنن. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره و البته منتظر خبرهای بزرگ از چنل سیتادل باشید. هری پاتر پسرکی زنده بود. بیشتر از 2 دهه حاضر ورد هری پاتر میگذره. مجموعه کتاب‌هایی که دنیای بسیاری از کودکان نسل ما رو برای همیشه تغییر داد. هری پاتر مثل یک تب بود که خیلی سریع دنیا رو فرا گرفت، به شکلی که انتشار هر نسخه‌اش با صفحه‌های چند کیلومتری همراه می‌شد. همزمان با کتاب، فیلم‌ها از سر راه رسیدن. همونطور که انتظار میرفت، فروش فوق‌العاده‌ای را تجربه کردن و از لحاظ کیفی آثار قابل قبولی بودن. با این حال اوضاع برای مدیای بازی ویدئویی اصلا جالب نبود و کمیت همواره فدای کیفیت میشد. هری پاتر هیچ وقت از یک عنوان دست چندم که صرفاً جیبت مخاطباش رو هدف گرفته بود فراتر نرفت و به همین علت گیمرها از اون به طور کامل ناامید شدند. سال 2018 بود که تصاویری از یک عنوان از جهان هری پاتر به شکل تصادفی بیرون درست کرد و بسیاری از طرفداران نسبت به تجربه یک عنوان جاه طلبانه امیدوار شدند. 2 سال دیگه بعد از این جریانات و در نهایت در کنفرانس پلی استیشن 5 بود که بازی هاگوارتس لگاسی به صورت رسمی معرفی شد. استودیو اولنچ که پیش از این روی بازی‌های انیمیشن محور کار می‌کرد، به عنوان سازنده بازی وظیفه بسیار مشکلی رو بر عهده گرفت. نمایشات اولیه گیم پلی به قدری خوب بودن که حتی اون دسته از بازیکنانی که علاقه به دنیای جادوگری نداشتن توجهشون جلب شد. بعد از اینکه هاگوارتس لگاسی منتشر شد، میشه قضاوت کرد که آیا این همه انتظار آیا ارزشش رو داشت یا نه. داستان بازی 100 سال از قبل از حوادث هری پاتر میگذره و اون رو باید به عنوان یک مقدمه در نظر گرفت. شخصیت اصلی داستان دعوتنامه‌ای از جانب پروفسور ویزلی دریافت میکنه و به این ترتیب به سمت مدرسه جادوگری هاگوارتس حرکت میکنه. اون که آشنایی کمی با اصول جادوگری داره، با کمک اصولش یعنی پروفسور فیگ سوار کالسکه پرنده میشه، اما از همون اول حوادث عجیب و غریبی پشت سر هم اتفاق میافتن و این دو سر از بانک جادوگری گرینگاتس در میارن. اینجاست که تازه معمای اول و به نوعی شالوده اصلی داستان شکل میگیره و کشف یک جادوی باستانی مسیر زندگی شخصیت اصلی و پروفسور فیگ به صورت کامل تغییر میده. سازنده‌ها برای اینکه تا حد زیادی آزادی عمل داشته باشن، صرفاً از دنیای جادوگری هری پاتر استفاده کردن تا داستان متمایز و خلاقانه رو روایت کنند. روایت هاگوارتس لگاسی بسیار خوب و دقیق از آب در آمده و بعید به نظر میرسه که باهاش به مشکلی بر بخورن. کاراکتر اصلی در طول داستان نزدیک به 40 ساعت زمان میبره. دوستای زیادی پیدا میکنه و با اونها به ماجراجویی‌هایی میپردازه. جذابیت داستان تو اینه که هر کدوم از شخصیت‌های مهم به یکی از گروه‌های 4گانه مدرسه هاگوارتس تعلق دارن و همین دلیل تعادل میان اونها برقرار شده. شما در طول داستان با 3 نفر از این شخصیت‌ها صمیمی میشید و از گذشته اونها بیشتر اطلاعات کسب می‌کنید. سباستیان، نتی و پاپی هر کدوم ویژگی‌های اخلاقی متفاوتی دارن که در طول مأموریت مخصوصشون به مرور دچار تحول میشن. نتیو که جادوگری از کشور اوگاندا پدرش از دست داده و به دنبال انتقام از قاتل پدرش میگرده. پاپی به دنبال ماجراجویی عجیب و غریبه و سباستیان هم برای درمان خواهر نفرین شدهش دست به هر کاری میزنه. سباستیان پرتون بسیار خوبی داره و بین شخصیت همراهتون به خوبی میدرخشه. خط داستانی تاریک و بسیار جدی اون باعث میشه که به سرعت باهاش ارتباط برقرار کنید و سرنوشت خواهرش براتون مهمتر از بقیه باشه. هاگوارتس لگاسی دنیای ضد و به شدت پویایی داره که هر فصلش دستخوش تغییرات فراوانی میشه. کافیه که هر چند وقت یک بار به قول خانم ویدا اسلامی مترجم کتاب هری پاتر یک سری به سرسرای عمومی بزنید تا ببینید تیم هنری بازی چه شاهکاری رو انجام دادن. به جرات میشه گفت هاگوارتس لگاسی بهترین طراحی هنری بین تمام بازی ارزی شده توی نسل 9 داره. هیچ بخشی از محیط رو نمیتونی پیدا کنی که بی دلیل یا از روی سرهم بندی کردن و کپی کاری طراحی شده باشه.
حالا با دقیق ترین و پرجزئیات ترین هاگوارتسی روبرو هستیم که نظریه‌اش رو حتی تو فیلم ما هم ندیدیم. نقاط مخفی و معماهای بیشمار تنها بخشی از مدرسه شامل میشن که برای کشف اونها یک ذهن کنجکاو نیازه. بازی با موتور گرافیکی آنریل ساخته شده و باید پذیرفت که از لحاظ فنی فوق‌العاده و از بعد هنری شاهکار از آب در اومده. با این حال افت فریم روی سخت افزارهای نسل 9 تا حد زیادی آزارتون و باید صبر کنید تا سازنده ها با پچ‌های مختلف اوضاع را بهتر کنند. هاگوارتس لگاسی به وجود بازی سنگینه که حتی روی حالت پرفورمنس مود هم در اکثر مواقع با افت فریم همراه میشه. این مشکل 3 بار به کرش بازی برای من منجر شد و چند باری هم فریم ریت به زیر عدد 10 رسید که البته این موضوع توی سکانس های شلوغ به اوج خودش میرسید و تنها سوالی که برام پیش اومده اینه که چطوری سازنده ها میخوان پس از این همه مدت مشکلات سخت افزاری نسل گذشته بر بیان، موضوعی که پس از چند ماه با انتشار نسخه‌های نسل 8 بیشتر مشخص میشه. ولم کن، هاگوارتس لگاسی دیگه چیزی چنده، برید خونه هاتون بابا. یادم رفت اینو بگم، یه چیزی خیلی مهم، لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.